کارگردان اولین کسی است که در واقع در صف مقدم گروهی که قراره کاری را اجرا بکنن قرار میگیره. اسمشو میذاریم کارگردان قبل از اجرا. یه مرحله داریم کارگردان که قبل از اجرا چه مسئولیت هایی داره، چه کارهایی میکنه و بعداً کارگردان در طول ماه‌های تمرین رابطه‌اش با مجموعه عناصر صحنه. مرحله سوم کارگردان و اجرا، یعنی در حالی که اجرا روی صحنه است کارگردان چی کار است، چه مسئولیت هایی میتونه داشته باشه در حالی که همه کاراشو انجام داده. خواهید دید و یکی دو سه نمونه براتون مثال میارم که حضور کارگردان در تمامی شب‌های اجرا اجتناب ناپذیره. کارگردان قبل از شروع اجرا از انتخاب متن شروع میشه. اونه که متن رو انتخاب میکنه، اونه که متن رو عمدتاً تنها یا به همراهی دستیارش یا دستیاراش اون رو قرائت میکنند. اولین دریافت ها و اولین نتیجه گیری ها پیش از شروع تمرینات انجام میگیره. به طور مسلم کارگردان میدونه کجا بناس تمرین بکنه و مسلمتر در کدوم سالن و کدوم صحنه قراره کارش رو به صحنه بیاره. اینا همه مهمن. ابعاد صحنه، تعداد تماشاگر توی سالن. و برای من اتفاق افتاده که یک نمایشی رو برای صحنه تئاتر شهر انتخاب کردم، نمایش کلفت‌های ژان ژونه، و در اثر اختلالاتی که به وجود اومد ناگزیر شدم تمامی اون طراحی صحنه رو از صحنه اصلی تئاتر شهر منتقل بکنم به سالن 4 سو در همون تئاتر شهر. خب طبیعتاً خیلی چیزا به هم میخوره، خیلی چیزا دگرگون میشه. این حاضر به یراق بودن کارگردانه که بدون اتلاف وقت به سرعت، بدون اینکه بار این دگرگونی، این تغییر شونه هاشو خم بکنه یا نگرانش بکنه یا نگرانیش به بازیگرا منتقل بشه، بایستی مثل یه زایمان بدون درد این اتفاق رخ بده. انتخاب متن در مرحله قبل از تمرین خب اساسی ترین و مهمترین بخشه. وقتی که قراره که کارش رو با دراماتورگ یا با دستیارها و همچنین با حضور طراح صحنه و عوامل تأثیرگذار در تصمیم گیری های کارگردان انجام بگیره، وقتی که این مرحله انجام گرفت بازیگر دیگه با خیال راحت میتونه تمرینات خودش رو آغاز بکنه. کارگردان همونجور با طراح صحنه بحث‌های دائمی و گفتگوهای مستمر خواهند داشت تا اینکه به نتیجه نهایی برسن. من از این بابت خیالم جمعه، چون طراح صحنه‌ام یه علی رفیعی دیگه از کنارم واسطه و دیگه نیازی نیست که با کسی کلنجار برم، با خودم باید کلنجار برم. اگر بخوایم مهمترین وظیفه کارگردان رو در قبال یک اجرای نمایشی خودش اسم ببریم، من با قاطعیت میگم که اون منتقل کردن اشتیاق بازیگری در بازیگره و منتقل کردن اشتیاق تماشا کردن در تماشاگر. کار مشکلیه که این دوتا اشتیاق جامعه عمل به خودشون بپوشونند و مقدارش هم مربوط به سالن اجرا، صحنه و نوع بازیگری بازیگر هاست. این سرچشمه های نابنمایشی هم در جهان غرب هست بودند و هم در شرق دور. یعنی اون سنت‌های نمایشی فرق میکنه، سنت‌های نمایشی با تئاتر سنتی.
سنت‌های نمایشی منظورش تئاتر سنتی نیست، یعنی اونهایی که ذات و جوهرشون تئاتره، نمایشی، حالا چه تراژدی چه کمیک، اکثرشون کمیک هستن. آنچه که در جهان غرب بوده و دیگر اثری ازش نیست، ولی یه مقدار اسناد و مدارک وجود داره و طراحی هایی که شده، مثل تئاترهای بازار مکاره ها، تئاترهایی که سیار بودند با حداقل ابزار و اکسسوار و ساز و برگ صحنه‌ای، توی گاری، توی عرابه‌ای، از این میدان شهر به اون میدان، از این گذر به گذر دیگر یا از این شهر به شهر دیگر میرفتن و نمایش‌هاشون رو اجرا میکردند. این یک نوع از تئاترهایی است که مربوط به سرچشمه‌های نابنمایشی است. نوع دیگرش بازی‌های دلقکی بهش میگن. بازی دلقک ها یکی از نمونه های بی‌نظیر درس بازیگریه به بازیگر، نه فقط برای دلقک شدن، چگونه استفاده کردن از بدن، از چهره، از ژست، از حرکت، چگونه یک نفره، گاهی هم دو نفره، یه جمع عظیمی رو که توی سیرک یا در یه میدان بزرگ شهر نشستن مجذوب خودشون میکنن. ولی از همه اینها مهمتر تئاتری است که در قرن 16 تا نیمه های قرن 17 در ایتالیا متولد میشه و رفته در اواسط قرن 17 فراموش میشه. مولیر، بزرگترین نمایشنامه نویس تاریخ فرانسه، اعلام میکنه بدون کمدیا دلارته من نمیتونستم آثارم اونطوری که الان نوشته شده بنویسم. به خاطر فقدان نمایشنامه نویس در ایتالیای اون مقطع تاریخی، بازیگران دورگرد شروع میکنن به بداهه سازی کردن و از طریق بداهه سازی نمایشنامه های خلق میکردن که با حداقل وسایل و ابزار صحنه‌ای به راحتی مثل یک گروه سیار اینجا اونجا، از این شهر به اون شهر و حتی از ایتالیا به فرانسه، به آلمان، به اسپانیا سفر میکردن و یه مرتبه شهرت اروپایی عجیب غریبی کسب میکنند. کمدی دلارته شخصیتهاش، ماسکهاش، لباسهاش از یک سو، ژست‌ها، کنش‌ها و رفتارها از سوی دیگر جوری پرداخته شدند که همین امروز میتونند به راحتی اقتباس بشن توسط بازیگران امروز و با استفاده از الگوهای کمدیا دلارته. خوب توجه کنید، میگم الگو، نه این که بنا باشه که از اونها تقلید بکنن و عین اونها بنویسند یا بازی کنند. نه، سرچشمه های نابنمایشی غرب همین چند تایی است که اسم بردم. سرچشمه های نابنمایشی شرق از همه مهمترشون که بی نهایت مورد استفاده میرهولد و بعد از میرهولد مورد استفاده برشت قرار میگیره، تئاتر چین و ژاپن، به خصوص چین. تئاتر چین واجد ارزش‌های بی‌نظیریه در بازیگری، در تربیت بازیگر، در تربیت کارگردان، تربیت طراح و نمایشنامه نویسی. تئاتر چینی منبع الهام خیلی قرار گرفته. حتی شاعران اروپایی از ادبیات چین الهام گرفتند. اولین کارای برشت متعلقه به 100 سال پیشند، 101-2 سال پیشند. تا مرگش سال 1953 هر اثری نوشته تأثیر گرفته از سنت‌های نمایشی کشورهای مختلفه که ارشد همه اونها چینه. فاصله گذاری برشت، حتی ژست ها و رفتارها همونه، چون در نهایت پالایش یه ژست از یک بازیگر چینی بروز میکنه
بیرون میاد، به نمایش گذاشته میشه. اون چه که ما عناصر تشکیل دهنده هنر صحنه تلقی میکنیم، مثل کارگردان، مثل بازیگر، مثل متن، مثل ارتباط با تماشاگر، همه اینها در تئاتر چین وجود داره و با قوت و قدرت هرچه بیشتر. یعنی از لحظه‌ای که یک تئاتر چینی شروع میشه تا آخرین لحظه بازیگر با تماشاگر ارتباط داره، تماشاگر هم با اون. و اونه که اون ارتباط هست که سبک و زیباشناسی اجرایی تئاتر چینی رو دیکته میکنه. اونه که به ما میفهمونه که چجوری نزدیک بشیم به تئاتر چینی.